بسم الله الرحمن الرحیم. به لکچر هشتم مضمون ویژوال پروگرامینگ تویتان خوش آمدین. امروز طبق وعده قسمی که در لکچر هفتم ویژوال پروگرامینگ تو ما بحث کرود اپریشن مکمل کرده بودیم و گفته بودیم که به طریقه بسیار بیسیک و کار کرده بودیم که معمولا زیر یک بٹن کل کود نوشته میکردیم و زیاد کود خود دیستریبیوت نمیکردیم و یا از زیاد کودهای کمپلکس استفاده نمیکردیم تا که به بسیار شکل ساده و آسان بتانیم کرود اپریشن ها را برای یک دیتابیس انجام بدیم و از کنترل های زیاد فارم استفاده نکرده بودیم، از ایونت های زیاد هم استفاده نکرده بودیم تا که شما یک بیسیک ایده دیتابیس اپریشن با یک سی شارپ اپلیکیشن بگیرین. شما میتونین که کارهایتان با مو طریقه هم ادامه بدین which is fairly fine به خاطر که طریقه آسان یکی از طریقه آسان که شما میتونین استفاده کنین وقتی یک اپلیکیشن میخواین با دیتابیس جور کنین او تا همونجا هم بودن. اگر اینجا بعد از این لکچر و که در لکچر ماش ادامه شروع میکنیم، در لکچر هشتم کوشش میکنیم که یک پراجکت بیز یک چند تا فارما را جور کنیم، یک یا دو تا فارما را که یک کمی مسلکی تر باشن و کارهای خود کد خود یک کمی سپلیت کنیم، زیاد کل کانکشن کماند این ادپتر و چیزا را در زیر هر یک بٹن جدا جدا نگیریم بلکه جدا کلاس ها را برش داشته باشیم. کوشش میکنیم که آبجکت اورینتدلی تا حدی پیش بریم و یک طریقه نوی کدینگ هم ما یاد بگیریم، یک طریقه نوی کانکشن هم یاد بگیریم. خب در این کلاس اجنده امروزی ما برای کلاس امروزی همی است که ما یک نو پراجکت کانسپت ایجاد کنیم، یک چند تا فارما را جور کنیم، کانکشن کلاس ایجاد کنیم تا که آبجکت اورینتد واری پیش بریم و بعداً دو کانکشن کلاس کانکشن به یک طریقه نو و طریقه خوبتر بگیریم. بخاطر که دو طریقه کانکشن گرفتن ما پیش یاد گرفته بودیم که بیسیک طریقه بودن و هم درست هستن، مگر وقتی که باز ما اپلیکیشن خود به دلیور میکنیم در پرودکشن انوایرمنت دن او طریقه باز یک کمی تیدیس می باشن به خاطر که ما کلی چیزا رو معمولا فیکس دو گرفتیم. اگر تغییری میاد ما مجبور هستیم که در زیاد جای تغییر را بیاریم و داخل اپلیکیشن باید بریم در اوج تغییر بیاریم. منتها این کارا را قسمی که ما گفتم همون کارا را ما به شکل خوبترش و به شکل افیشنتر و پروفشنال تر پیش برده میتونیم که بعد از این ویدیو ما همه قسم ادامه میدیم ان شاء الله. و چون تا حالی برای ما کدام سوال نامده سو من رزیوم میکنم که چیز کارهایی که ما کردیم شما مرا تعقیب کردین و برای شما کدام مشکل پیش نامده in you are doing all well پرکتستان خوب پیش میره. اگر کدام جای کنفیوژن یا سوال بود you can leave me comments in the LMS برای ما کامنت مانده میدانین یا در گروپی تا نمره ما شریک ساخته میتونین. So let's start. در اینجا امروز قسمی که ما اپلیکیشن رو داشتیم، یک بیسیک اپلیکیشن جور کرده بودیم با یک فارم به این شکل و همون بیسیک اپریشن ها را به یکی از طریقای ابتدایی انجام داده بودیم. ما امروز یک فارم پراجکت بریزی میتونم تا که بعداً وقتی که ما پیش میریم از لاگین پیج بیایم که وقتی که لاگین میشیم به یک مین پیج بیایم و بعد از او در مین پیج ما بتانیم دیفرنت فارم ها را جور کنیم، دیفرنت فارم ها را اکسس کنیم، از یک فارم به دیگه فارم رفته بتانیم. این قسم یک کوشش میکنیم. خب قسمی که گفتیم ما تالی در پراجکت خود تنها یک فارم داریم و استارت اپ فارم ما هم است، یعنی که وقتی که ما پراجکت استارت میکنیم همین فارمی که تنها فارم در پراجکت اسی باز میشه. ما میخوایم که یک فارم دیگه را داشته باشم از ان MDI parent تا که وقتی که ما اپلیکیشن لود میکنم برای من فول سکرین یک پراجکت باز شوه، یک اپلیکیشن باز شوه از پرنت فارم و بعدا دیگه فارم هایی که خورد و یا فارم های به شکل که هستن برای ما در همونجا باز شوند. به این خاطر ما یک فارم باز میکنم، یک نو فارم در این پراجکت خود اد میکنم. هم بالای پراجکت رایت کلیک میکنم و میایم در اد و از اینجا یک نو آیتم یا گرفته میتونم یا دایرکتلی ویندوز فارم گفته میتونم. اگر نو آیتم بگیریم از اونجا باز ویندوز فارم انتخاب کرده میتونیم. وقتی که ما ویندوز فارم گرفتیم از اینجا ما میایم برای فارم خود یک نام میتونم. سپوز ما برش میگم که من فارم
edit و قسمی گفتیم این مین فارم ما می باشه که وقتی که پراجکت خود را رن میکنیم این باید مکمل صفحه ما رو بگیره به هر سایزی که ما میخوایم و دیگه فارم در داخل از این فارم برای ما باز شوند تا که شکل یک اپلیکیشن بگیره. اگر ما این کار نکنیم باز هر فارم علیحده باز میشه، هر فارم علیحده ماکسیمایز مینیمایز و کلوز میشه و ما نمیتونیم بفهمیم که کدام فارم ما مین فارم بود یا مین اپلیکیشن ما چی شد. از این خاطر ما این فارم رو جور کردم و برای بعضی از پراپرتیاش تغییر داده میتونیم such as I'll just give it a text main form به این شکل و میایم در این فارم خود زیاد رنگ و چیزایش رو تغییر نمیدیم. منتها یک چیزی که میخوایم بگوییم وی که وقتی که ما این را رن میکنیم در سنتر اسکرین باید رن شود و دوم وقتی که ما این فارم رن میکنیم باید مکمل اسکرین بگیرم ماکسیمایزد باشه. درست است تا که در جای خورد رن نشه. وقتی که ما این فارم رن میکنیم کل اسکرین باید بگیره. and icon اشاره ما icon ندارم. you can change the icon and we'll rest the leave the rest for now. دیگه شباری حالی میمانیم بعدن میبینیم. خب آلی میخوایم که در این فارم یک منیو داشته باشم. قسمی که در باری منیو ما گپ زده بودیم آلی چونی مین فارمی ماست از این فارم دیگه فارم ها باید باز شوند. ما در تول باکس میایم و از این یک کانتکست منیو بلکه منیو استریپ میگیرم not کانتکست منیو. ما فارم اولی که داشتم به خاطر student registration بود برای من نام میتم. خب رینیمش نمی کنیم به خاطر که کل انتری ازی باز رینیم میشن. I'll just give it that change its text. میاییم بالای فارم کلیک میکنیم با پراپرتیش و در تکست پراپرتی ازی فقط تکست ازی را تغییر میدیم. Where is the text property? Here it is. فرضاً ما برش میگم که student registration form به این شکل. حالا میخوایم در این مین فارم این فارم چی وقت برای ما باز شود وقتی که ما بالای یکی از این منیو کلیک میکنیم. فرضاً ما اینجا میایم که با نام students manager ما یک منیو تب دارم و داخل از این ما add students یک منیو آپشن دارم. درست است. میگم وقتی که بالای از این ما کلیک میکنم این فارم باید برای ما باز شود. So what I can do is در کلیک ایونت از این منیو ایتم میایم و یک آبجکت از اون فارم جور میکنیم. نام فارم ما form1 است. form1 فرضاً frm obj ما میفهمیم این آبجکت چطور جور میشه is equal to new and that is form1 به این شکل. آبجکت که جور شد میخوایم این آبجکت نشان بدم. so I'll just say frm obj dot show. اگر همه قدر ما بانم و این پراجکت خود رن کنم ببینید چی میشه. اولا ما این پراجکت خود رن میکنم. میگیم ما که پراجکت رن کنم باز پیشواری همون فارم برای ما باز میشه. student registration فارم که بود مین فارمی که جور کردم او برای ما رن نشد به خاطر ازی که ما گفته بودم که استارت اپ فارم ماست و درباره ازی ما پیش هم گپ زدم. استارت اپ فارم عبارت از فارمی باشه که وقتی که ما پراجکت خود بار اول جور میکنیم همون فارم اولی که با او ویندوز اپلیکیشن پراجکت جور میشه او به شکل استارت اپ فارم اوجا ثبت میشه و بار وقتی که ما رن میکنیم همون فارم اولی که جور شده رن میشه. حالا فارم اولی که در پراجکت جور شده بود همین فارم 1 بود و حالا ما وقتی پراجکت رو خود رن میکنم همین به شکل استارت اپ فارم برای من رن میشه. حالا از این فارم ما میتونم که به دیگه فارم ها برم. مگر ما نمیخوایم که این کار شود. ما میخوایم که فارم دومی که حالا ما جور کردم با نام مین فارم این باید که به حیث این فارم ما استارت اپ فارم ما باشه. یعنی که وقتی که ما پراجکت شروع میکنم اولین فارمی که باید رن شود این باید باشه نیکی ای فارم. این رو ما از کجا تغییر داده میتونیم؟ در سولوشن اکسپلورر اگه بیایم با نام program.cs ما یک کلاس داریم. در داخل از ایگه بیاییم ما مین فانکشن خود ایجا داریم. you all know the main function. از اول شما میشناسین عبارت از فانکشن می باشه که starting of any project or any program indicate میکنه. درست است. در ایجا ما برای ازی گفتیم که وقتی که اپلیکیشن رن میشه کدام فارم باید اول رن شود.
یا ببینید نام کدام فارم است، فارم 1 یعنی که ای فارم. هر بار که ما اپلیکیشن استارت میکنیم در program.cs برای گفته شده که این فارم باید رن شه. حالا ما این تغییر داده میتونیم. قسمی که ما میگم وقتی که پروگرام ما رن میشه فارم 1 باید رن نشه، مین فارم باید رن شه. So I'll just create an object of main form. یک object main form اینجا جور میکنیم and the spell should be correct. او spell ما اشتباه نوشته کردیم، حالا مجبور هستیم با مشکل نوشته کنیم. درست است؟ حالا اگر ما پروژکت استارت میکنم ببینید فارمی که برای ما رن میشه او مین فارم است. حالا استارت اپ فارم ما ای فارم شد، فارم 1 استارت اپ فارم ما نیست. خب حالا را ببینید استیت از ما ماکسیمایز گرفته بودم، از این خاطر کل اسکرین نگرفت. مگر ما ماکسیمایز نمیکنم همون دیفالت سایزی که ما در وقت جور کردن فریزی فارم داده بودیم اون سایز برای ما میگیره. و دوم کاری کرده بودیم یک منیو استریپ انداخته بودیم که داخلش تنها یک منیو آیتم بود add student. بالا از اگر ما کلیک میکنم یک آبجکت فارم جور کردیم او را شو کردیم. او را شما ببینید به این شکل برای ما شو شد. حالا وقتی که ای برای ما شو میشه ای فارم دوم ما از طریق من فارم خود رن کردم. را ببینید it itself is an independent form. و اگر شما در رن بیاین ما اینجا دو مختلف انستنس ها و یا دو مختلف فارم های هم یک پروژکت داریم، یکیش من فارم است و یکیش student registration. و اگر شما ببینید مربوط یک دیگه هیچ نمیشن، ای از او بیرون است و او از ای بیرون است. مطلب ایرا ما جدا مکسیمایز مینیمایز و یا کلوز کرده میتونم و می ترتیب ایرا جدا which is not how it should be. در یک پروژکت در یک سافتور شما معمولا این کار ندیدین. در یک سافتور یا در یک پروژکت که می باشه چی می باشه، اگر این مین فارم ما بود کلی فارم های دیگه در داخل همین فارم باز میشن، از این بیرون یک قسمی ایندیپندنت نمی باشن. باز ما به خاطر چی کرده میتونیم یکی از این فارم ها را MDI فارم گرفته میتونیم یا پرنت فارم گرفته میتونیم و دیگه کلی از یارا ما چایلد از اون مین فارم خود میکنیم. ولی فرضاً میخوایم که این فارم ما باید مین فارم ما باشه یا MDI پرنت فارم ما باشه. به خاطر از اون چی باید کنم؟ for that ما میایم با مین فارم خود دیگه کار ما با program.cs نیست، را کلوز میکنیم، با مین فارم میایم و اگر با پراپرتی از این بیایم پراپرتیز اینجا در ما یک پراپرتی داریم با نام is MDI container. تالی فالس بود. اگر ما این را true میکنم now this is an MDI container. حالا ما چی کرده میتونیم که برای MDI container ما چی را اد کرده میتونیم؟ فارم ها را اد کرده میتونیم تا که در داخل از این باز شوند، از این بیرون نبراین. Now this acts as a container for all the different forms and items. درست است؟ حالا وقتی که ما این فارم را جور میکنم بالای از این منیو کلیک میکنیم مورد داخلی از این ما آبجکت فارم را جور کردیم را شو کردیم. ما میگم که پیش از این که ما را شو کنم اولا ما فارم را باید برای MDI اد کنم تا که بگوییم برش که چایلد از این است و در داخل از این باید باز شود. این کار چی قسم میکنیم؟ ما یک پراپرتی از این را داریم با نام frm form object dot mdi parent. तब اینجا ما MDI child از اینم سیت کرده میتونیم، MDI parent از اینم سیت کرده میتونیم. این هم گفتم میتونیم که معلوم میکنیم یک MDI child است یا یک MDI parent است، مختلف پراپرتی از این داره. برای حال چیزی که ما میخوایم بکنیم این است که ما میگم فارم آبجکت فارم که جور کردیم فارم 1 frm آبجکت که آبجکت فارم 1 ماست برای ما MDI parent ست کنم. درست است؟ این پراپرتی چی میکنه؟ یا MDI parent ست میکنه یا گت میکنه. حالا میگم برای فارم 1 MDI parentش کی است؟ this form. همین فارمی که باز است برای حالی برای ما which is the main form. حالا ببینید من رن میکنم. این مین فارم ماست که با شکل ماکسیمایز اوپن است. وقتی که ما یک آبجکت این فارم 1 جور میکنم ببینید حالی این در داخل MDI parent ما رن میشه. وقتی که من را مینیمایز هم کنم ببینید او فارم ایندیپندنت یا بیرون از این وجود نداره بلکه در داخل از او قید شد which acts as an container با شکل یک MDI parent یا MDI container رو اکت میکنه. اگه شما ببینید ما یک اینستنس کلی پروگرام خود داریم main form و دیگه فارم حالی و اگه ما به این شکل به این MDI container اد میکنیم در داخل از این اد میشن و باز میشن. اگر فرضاً ما را مینیمایز میکنم هم به تاسک بار نمیای بلکه در داخل این MDI container مینیمایز میشه و اگر ماکسیمایز یا ریستور داون میکنم هم در داخل می باز میشن به این شکل.
درست است. یکی از کارهای ما بودن که امروز میخواستم انجام بدیم یک فارم MDI پرنت چطور میکنیم توسط منیو استریپ، یک شکل پراجکت چطور میدیم که different فارم ها را به MDI کنتینر اد کنیم. and now کار دومی که میخوایم بکنیم و چی است که ما میخوایم یک فارم نو جور کنم تا که دوجا کنترل های مختلف انداخته بتانیم such as رادیو بٹن، چک باکس، ایمیج باکس، گرید ویو، سرچ بٹنز، این کلی چیزها را و بعدا یک کانکشن کلاس داشته باشیم. خب به خاطر از این فرضاً اگر ما بخوایم اگر یک یونیورسیتی یا سکول منیجمنت سیستم باشه، اینجا کارهای استودنت منیجر است، اد استودنت، استودنت فیس، استودنت لیجر، استودنت ریپورت، کارا را اینجا میکنیم. یک تاب دیگه را جور میکنیم با نام تیچر منیجر و کارهایی که مربوط یا اساتید میشن اینجا انجام میدیم. فرضاً میخوایم که یک منیو داشته باشیم با نام اد تیچر ریکارد تا که بتانیم یک تیچر ریکارد ایجاد کنیم. درست است. حالا میگم که یک فارم داشته باشم که ما بالا ازی کلیک میکنم ابجکت از اون فارم برای ما باز شد. به خاطر از او ما میایم یک فارم دیگه را ماید میکنم در همین پراجکت خود. کلیک آن اد و از اینجا ویندوز فارم میگیرم. فرضاً برای ما نام میتونم که teacher registration form and I'll click add به این شکل و میاییم باز از پراپرتی از را تغییر میدیم such as text از را تغییر میدیم teacher registration form and next وقتی که میخوایم رن میشه در سنتر سکرین رن شوه، ویندوز استیتش به همین سایز باشه، نمیخوایم او را تغییر بدیم. این خودش MDI کنتینر نیست مگر وقتی که ما جور میکنیم باز میتونیم به یک MDI کنتینر اد کنیم. خب زیاد کارا را دیگه من نمیکنم به خاطر که بعداً وقتی که دیتابیس تیبل از را دیزاین میکنیم نظر بازو فارم آیتم و فارم الیمنت از را دیزاین میکنیم. فقط میخوایم که یک بیسیک گروپ باکس داشته باشیم اینجا تا که اندیکیت کنیم که فارم ما چه خواهد بود و چه تو خواهد بود. به این شکل و برای ما text میتونم such as add teacher record. درست است. بعدا در کلاس بعد انشالله با یک طریقه نو اینجا مختلف آیتم ها رو میگیریم و اد میکنیم. شما در این کلاس فقط همه کسان ما رو تعقیب کرده باشین و یک پراجکت به خود تشکیل کنین، یک آیدی پراجکت به خود جور کنین. خب حالا میخوایم وقتی که من بالای ای منیو آیتم کلیک میکنم باید برای ما چی باز شود؟ یک آبجکت یعنی فارمی تیچر برای ما باز کنه تا که ما به فارم تیچر رجستریشن فارم فرضاً ما میگم که FRM object for the form object is equal to new teacher registration form. حالا میخوایم که ای باید یک چایلد از او باشه، پرنت MDI پرنت برای این مشخص میکنم و مقسم نوشته میکنم که FRM object dot MDI parent as it is this form which is the main form and this is the reference to the object of this class. حالا من را شو میکنم FRM object dot show به این ترتیب. حالا اگر من را رن کنم ببینیم وقتی که ما میایم اد تیچر در سنتر سکرین گرفته بودیم بعدا کنتنت از را ما جور میکنیم and now it is a child of this form. خب پیش از این که ما بیاییم و کرود اپریشن های بالای از فارم انجام بدیم و این را دیگه فردر دیزاین کنیم ما میخوایم که کانکشن داشته باشم. کانکشن تالی که ما میگرفتیم قسمی که در فارمان ما میگرفتیم در مختلف جایا فرضاً در داخل دی وی کانکشن از این طریقه استفاده میکردیم. حالی اگر شما اکسپیرینس تان شده بود که در اینجا ما مجبور بودیم که زیر هر یک بٹن ما یا کانکشن از سر جور کنیم یا اسکیول کاماند از سر جور کنیم یا کانکشن اوپن و بسته از سر بکنیم و یا وقتی که ما میاییم در داخل فارم یک کانکشن گلوبال بگیریم قسمی که جمع گرفته بودم. ولی در هر فارم دیگه فرضاً امکان داره این پراجکت ما
15 20 10 فام داشته باشم، من نمیتونم که در هر فام یا در هر بटन یا فام از سر کانکشن جور کنم و رو به خاطر چک کنم. پس میگفتم زیاد کد دوپلیکیشن هم یا ریدندنسی می، از این خاطر ما چی کرده میتونیم که کانکشن خدا و همه قسم کامن چیزا که در اکثر فام ها استفاده میشن، قسمی که اسکیول کماند جور کردن، ادپتر جور کردن، دیتا ریتریو کردن، کویری رن کردن، یا رو ما در کامن کلاس بگیرم و او کلاس ما باز من میتونم در مختلف فارم استفاده کنم تا که در یک جای باشه. خب به خاطر از این ما یک کلاس جور میکنم. یا ببینید که در پراجکت کلاس اب چطور جور میکنیم. در این پراجکت رایت کلیک میکنم و از اینجا ما بالای اد کلیک میکنم. از اینجا ما برای گفتم میتونم که اد کلاس، یا از اینجا شما میاین به نیو آیتم و از اینجا برای گفتم میتونیم که کلاس میخوایم اد کنیم. برای ما یک نام میتونم. You can give it any name. فرضاً ما برش connection نام میتونم یا controls ما برش نوشته میکنم که my controls mostly control یا database related operation ها رو ما اینجا نوشته میکنیم. I'll just add it. اینجا شما ببینید که ما یک چی رد کردیم، کلاس در پراجکت خود رد کردیم. حالا میخوایم که در اینجا من کد کانکشن خود نوشته کنم. این را ما با چند طریقه انجام داده میتونیم. کد کانکشن از اینجا ما در شکل یک پراپرتی هم گرفته میتونیم، در یک کانستراکتر هم گرفته میتونیم و در یک میتد هم گرفته میتونیم. هر قسمی که برای شما لازم بود و شما خوب و آسان میدانستین شما گرفته میتونید. فرضاً اگر ما بگوییم که میخوایم یک به شکل یک پراپرتی یا به شکل یک میتد اینجا کلاس بگیرم، خب دو سه شکل میگیریم. برای بار اول میگم که به شکل یک پراپرتی ما اینجا بگیرم. You know all how what is a property and how to get insert a property. First of all وقتی که ما یک اینستنس SQL کماند جور میکنم، به خاطر از این ما باید از نیم اسپیس استفاده کنم. that is using system.data.sql client. درست است؟ حالی اینجا ما میتونم که بعد از این در داخل کلاس میایم و اینجا میتونم یک اینستنس SQL کانکشن خود جور کنم. دقیقاً همون قسم که ما پیش کانکشن جور میکنیم. فرضاً اگه اینجا ما کانکشن جور میکردیم، یک اینستنس کانکشن جور میکردیم و بعداً کانکشن استرینگ اورش میدادیم و بعداً چک میکردیم کانکشن اوپن یا بسته میکردیم. اینجا فقط جایش تغییر دادیم، در داخل یک کلاسی کار میکنیم. درست است؟ و در داخل کلاس میتونم فرضاً اینجا یک پراپرتی بگیرم یا یک متد بگیرم یا داخل کانستراکتر بگیرم، اختیار خود ماست. برای حالی ما یک پراپرتی میگیرم. فرضاً میخوایم که یک پراپرتی رو داشته باشم توی کانکشن برای ما گیت وایا set کنه. So I'll take a public. فرضاً ما یک نام برش میدم that is make con. خب اگر میخوایم که پراپرتی بگیرم، این make con پراپرتی ما یک چیز باید برای ما ریترن کنه. او چی است؟ فرضاً ما یک متد میگیرم تا که کنفیوز نشین. یک پابلیک متد اینجا میگیرم تا که کانکشن برای ما ریترن کنه و متد شما میفهمید که چه قسم ما میگیریم، پابلیک بعداً ریترن تایپ. این متدی که میخوایم رن کنیم، بعد از اینکه رن میشه در ریترن تایپش یک کانکشن برای ما ریترن میکنه و کانکشن که ریترن میکنه ریترن تایپش چی میباشه؟ SQL کانکشن میباشه. بعدا نام متد ما فرضاً ما نوشته میکنم که make connection and then body of the method به شکل. خب این ایرر برای ما میتن به خاطر که ما یه ریترن تایپش SQL کانکشن گرفتیم مگم تا چیز ریترن نکردیم. وقتی که ریترن کنیم ایرر ازی سالو میشه. فرضاً ما اینجا نوشته کردم میتونم که میخوایم یک اینستنس SQL کانکشن خود جور کنم. that SQL connection con is equal to new SQL connection به شکل. حالی در اینجا ما چی را میدانیم؟ یک SQL connection string را میدانیم. درسته؟ او کانکشن استرینگ آسان ترین طریقه چی بود که ما میگرفتیم؟ ما اینجا در سرور اسکلورر می آمدیم و از اینجا ما با دیتابیزی که کانکشن رو ساختیم، قسمی که اینی دیتابیز ما بود که از اول دی پراجکت ما اینجا ادش کردیم، از اینجا ما می آمدیم رایت کلیک و بالای پراپرتیز کلیک میکنیم و از اینجا ما این کانکشن استرینگ را گرفته میتونیم. کنترل A کنترل C و اینجا ما پیست میکنیم.
درست است. این چی میکنه برای ما؟ کانکشن استابلیش میکنه و کانکشن جور میکنه. حالا ما میتونیم که کانکشن ریترن کنیم. that is ما میگم که return con کانکشن ریترن میکنیم and that's it. درست است. با شکل یک متد میتونیم اینی قسم یک کانکشن جور کنیم و ریترن کنیم. حالی در داخل هر فرم مین فرم باشه، فرم 1 باشه یا تیچر رجیستریشن فرم باشه، هر فرمی که باشه ما میتونم این کلاس اد کنم و انستنس از این کلاس ما وجب استفاده بکنم. خب فرضاً ما میخوایم که اینجا در داخل تیچر رجیستریشن فرم که بعدا ما این فرم تکمیل میکنیم میخوایم که این کانکشن ببینم، تست کنم که ما کانکشن ما استبلیش شده یا نشده است. قسمی که پیشتر میکردیم ما یک بٹن میگیرم، این را ما بعدا پس میکنیم به خاطر که ریکوایر نیست، فقط برای چک کردن برای حالی ما این کار میکنم. فرضاً ما برای یک تکست میتونم که connect to db. درست است. و در کلیک ایونت از این میایم میخوایم کانکشن میگیرم. اما این کلاس ها داریم، یا سیو میکنم و اگر میخواین که دیباگ کنین و ببینین که ایرر وجود داره نداره شما کنترل شیفت بی را زده میتونین. این چی میکنه؟ پروژکت ما را بیلد میکنه بدون از اینکه رن کنه. you will see successfully build شد و کل تغییراتی که آوردیم هم سیو شدن. در داخل از این پروژکت میایم، در زیر بٹن میخوایم که کانکشن استابلیش کنم. حالا اینجا ما ضرورت نداریم که در هر فرم ما جدا جدا باز چی را نوشته کنیم، امونیم اسپیس سیستم دات دیتا دات اسکیول کلاینت نوشته کنیم و این کارا را بکنیم و یا از سر کانکشن استرینگ کپی پیست کنیم. ما در این یک جایی کار کردیم، حالا در کل جایی را استفاده کرده میتونیم. فرضاً ما اینجا ابجکت از کلاس رو جور میکنم، کلاسی که جور کرده بودیم برای مای کنترلز بود. فرضاً ما نام ابجکت برش میتونم cnt controls obj is equal to new my controls. اگر کانکشن در داخل کنستراکتور جور میکنیم تا کانکشن ما جور میگیم، مگم چون در داخل متد جور کردیم و او متد کانکشن ریترن میکنه، باز ما چی را گرفته میتونم I could run that method using this object. توسط یا ابجکت متد چطور رن میکنیم؟ کانکشن کنترل obj دات نام متدی که داشتیم مکان بود. درست است. این متد چی میکنه؟ کانکشن ریترن میکنه. حالی اگر نیاز باشه که ما دایرکت کانکشن استفاده کنیم، این خودش به اصطلاح کانکشن است. و اگر نیاز باشه که ما کانکشن در یک وریبل ذخیره کنیم، باز ما میتونیم که چی کنیم؟ در یک وریبل اسکیول کانکشن، یک ابجکت اسکیول کانکشن داشته باشیم و اونجا ذخیره کنیم، به خاطر که متد یک اسکیول کانکشن اینستنس برای ما ریترن میکنه. So we could say that ما میتونیم که اینجا باز یک ابجکت بگیریم. فرضاً من میگم که SQL کانکشن. خب حالی ابجکت چون من نیاز دارم، من مجبور هستم که همون از پیسج استفاده کنم، system.data.sql client، به خاطر که ابجکت SQL کانکشن که مجبور میکنم اون داخلی کلاس وجود داره، نیم اسپیس وجود داره. that is SQL connection con is equal to new SQL connection, or I can just say SQL connection con control x is equal to this. درست است. این چی میکنه؟ خودش این متد یک SQL connection ریترن میکنه و میتونم در داخلی کانکشن رو بگیرم. و قسم گفتم اگر ضرورت نباشه که شما در یک جای ذخیره کنیم، شما دایرکتلی از این استفاده کنید میتونید. ولی فرضاً من چک میکنم، میگم که اگر کانکشنی که جور شده سو برای ما ریترن کرده دات استیت از این مساوی بود و connection string connection state dot closed. باز ما چی میکنیم؟ کانکشن اوپن میکنیم. ما اینجا باید ایکوال ساین بگیرم به خاطر کمپریزن. باز ما چی میکنیم؟ con dot open به شکل. and now I can say ما یک مسیج باکس هم میخوایم اوپن کنم، مسیج باکس دات شو تا که برای ما بگه که connection established با این ترتیب. درست است. شما میتونید در داخل ترای کیج بگیرین. من این کد پاسانتر پس میکنم، فقط چک کردم از این خاطر زیاد
مکمل نوشته نکردم. را بیاریم این را سیو میکنم و این پراجکت خود را رن میکنم. اگر بیاییم با فارمی که جور کردیم add teachers add connect to database you can see connection established. درست است؟ به این شکل ما میتونیم از استفاده کنیم. حالی یک خوبی از این طریقه رو ما فهمیدیم که ما نیاز به از اینا داریم که بار بار در مختلف جایا کانکشن جور کنیم. درست است؟ همین یک جای ما در داخلی کلاس کانکشن جور کردیم، در داخلی از این کلاس و یا هر جایی که اکسس و سکوپ از این کلاس باشه موضوع استفاده کرده میتونیم. مثلا در داخل یک کلاس، در داخل یک فارم زیر یک بटन، در داخل مختلف فارم های این پراجکت من میتونم از همین یک کانکشن استفاده کنم و از همین یک متد که یک بار ما نوشته کردیم بار بار استفاده میکنم. دوم کار نهایت مهمی است، قسم گفتیم این کانکشن استرینگ ما اینجا هارد کد نوشته کردیم و این ضرور نیست که هر وقت و در هر سیچویشن سیم باشه. فرضاً اگه این پراجکت ما ستاپش جور میکنم و یا همین پراجکت ما با یک کامپیوتر دیگه روان میکنم، اوجا این کانکشن استرینگ شاید صدق نکنه، اوجا نام دیتابیس شاید بدل باشه، یا ما دیتابیس امپورت اکسپورت میکنم، اتچ دیتچ میکنم، نام دیتابیس ما تغییر میشه، یوزر تغییر میتیم، یوزرنیم پاسورد، حالا چون من یوزرنیم پاسورد ندارم ویندوز اتنتیکیشن است، اینجا نیاز نیست. اگر در سیستم دیگه یوزرنیم پاسورد می بود باز را که تغییر میکردیم، باز ما بار بار مجبور هستیم که داخل کد بیاییم و این کانکشن استرینگ منوالی تغییر بدیم which is not a good way. و دوم وقتی که ما ست اپ از را جور کنیم، این پراجکت مکمل میشه، این سافتور اپلیکیشن مکمل میشه و ما اگزی فایل از را جور میکنیم. دو خو ما به هیچ صورت نمیتونیم که داخل کد بیاییم در یک اگزی فایل و اونجا ما را تغییر بدیم. باز چی میشه؟ باز ما سرکز جبری کده نمیتونیم که همه حتما باید یوزرنیم و پاسورد این قسمی باشه یا حتما باید نام دیتابیس این قسمی باشه. ما این کار در رن تایم هم تغییر داده میتونیم این کانکشن استرینگ و هدف متد سومی که ما ایجا میکنیم هم همی است که ما چطور میتونیم در رن تایم این کانکشن استرینگ تغییر بدیم. منظور ما است که بعد از اینکه ما پراجکت ستاپش جور میکنیم و یا به یک سیستم دیگه تغییر میدیم، بجز از اینکه ما داخلی از کلاس و داخلی از کد بیام بتونیم که کانکشن استرینگ تغییر بدیم. این کارش تو کده میتونیم او را با بخاطر ازی باز ما را فیکس دیجا نمیگیریم. این کانکشن استرینگ ما در کانفیگریشن فایل ذخیره میکنیم و از او کانفیگریشن فایل باز ما چی میکنیم؟ میایم و اینجا این کانکشن استرینگ اینکلود میکنیم. او کانفیگریشن فایل کجا می باشه؟ معمولا وقتی که شما یک پراجکت جور میکنین اینجا در سولوشن اکسپلورر براتون یک کانفیگریشن فایل جور میشه و وقتی که شما ست اپ از این پراجکت تان جور میکنین او کانفیگریشن فایل با او ست اپ یک جای میشه و در هر جایی که شما میبرین با او ست اپ یک جای میره. ما باز میتونیم که او کانفیگریشن فایل در هر سیستمی در شکل یک تکست فایل باز کنیم و در او تغییرات خود بیاریم که بعد از اینکه ما این کارا را در این پراجکت انجام دادم در کلاس های اخیری ما همین کارا باز میکنم با شما ببینید که چطور از این ست اپ جور میشه و کانفیگریشن فایل شما تغییر داده میتونیم. مگر میگه کانفیگریشن فایل شما شاید نبینید در بعضی از پراجکت ها، قسمی که من از ویژوال استودیو 2013 استفاده میکنم اینجا اتوماتیکلی جور نمیشه. در 2017 و بعداً ورژن های ویژوال استودیو که هستن کانفیگریشن فایل معمولا خودش جور میشه. خب اگر خودش جور شده بود that's well and fine، با نام app.config یک کانفیگریشن فایل می باشه و اگر نبود ما میتونیم که یک کانفیگریشن فایل از خود اد کنیم. mostly configuration related کارا رو دوجا ما کده میتونیم. فرضاً چطور اد میکنین؟ اگر نبود رایت کلیک میکنین و از اینجا میایم با اد. از اینجا ما میتونیم که بیایم ما یک نیو آیتم اد کنیم و در داخل از این لیست آیتم ها شما کانفیگریشن فایل از اینجا یافته میتونین. اگر پایین میاین you need to search for the configuration file. Here application configuration file और ऐसे क्लिक करें व इरा ऐड करें. درست است؟ به این شکل ایجال شما ببینید app.config این کانفیگریشن فایل اد شد. اگر از اول بود نیاز به اد کردن نیست، فقط این را باز کنین اینجا باز میشه. اگر نبود به این شکل شما این را اد کرده میتونین. اگر زیاد براتون ویزیبل نیست یک کمی را کلانتر میکنم به این شکل.
درست است. این کانفیگریشن فایل است که دیگه ما مختلف کانفیگریشن سیتینگ کرده میتونیم. یکی از واچی است که میتونیم یک کانکشن استرینگ اد کنیم. کانکشن استرینگ یک XML فایل می باشه و ما از کد XML استفاده کرده مختلف کانفیگریشن ریکوایرمنت یا ست می کنیم. فرضاً اگر میخوایم که کانکشن استرینگ اد کنیم، از بجای از که در داخل کد خودی جا هارد کد نوشته کنم، ما در داخل کانفیگریشن فایل اد کرده میتونم. او را چطور میکنیم؟ ما از یک تگ به نام connection string استفاده میکنیم. that is connection string باز و connection string بسته. در داخل تگ ما میتونیم که مختلف connection string ها را استفاده کنیم. 1 2 3 4 connection string اد کرده میتونیم. چطور؟ ما یک inner tag از رو داریم به نام add، یک connection string را میخوایم اد کنیم. نام برای چی میتونیم؟ کس میگفت مختلف connection string اد کرده میتونیم، باز تفکیکش فرقش توسط نامش میشه. مثلا من برش میتونم که کان str به خاطر که به همراه ما هم یک کانکشن استرینگ است. درست است. و کانکشن استرینگ خودش که میخوایم اد کنم، در پراپرتی کانکشن استرینگ میایم موجه کانکشن استرینگ خود اد میکنیم. ما میتونم که از اینجا این کانکشن استرینگ که دارم میرا کپی کنم یا کات کنم. کپی میکنم از اینجا و در اینجا پیست میکنم. درست است. یعنی قدر یک چیز دیگه که اینجا ما میتیم that is the provider name که را باید ما مشخص کنیم که کانکشن استرینگ با چی است، با یک SQL سرور است، با اکسس است، با اوراکل است، با چی است. این را ما مشخص میکنیم توسط همون اینترفیسش. اینجا ما چی میتیم؟ value system dot data dot SQL client. درست است. this is the provider name. یعنی که کانکشن استرینگ که ما داریم وही دیتابیس که ما وجود داره در یک SQL سرور است، یا از اینجا این را معلوم میکنه. that's it. حالا ما این کانکشن استرینگ در کجا اد کردیم؟ در کانفیگریشن فایل خودی اد کردیم. و این فایل است که گفتم خوبی از این چی است؟ گرچه طریقه کمی دور و درازتر است که ما یک فایل باید داشته باشیم موجه کانکشن استرینگ اد کنیم بعد از این اد کنیم، مگر خوبی از این است که بعداً وقتی که اپلیکیشن ما در پروداکشن میره کانکشن استرینگ ما هارد کدد نمی باشد یک قسم. ما این را باز تغییر داده میتونیم، در شکل یک تکست فایلی را ادیت کرده میتونیم هر وقت. درست است. حالی میایم و میگم که اینجا کانکشن استرینگ باید فیکس نباشه، مگم از او کانفیگریشن فایل باید ایره بگیره. then I can delete this. ایره ما دیلیت کرده میتونم و اینجا گفته میتونم که I want to get the connection from the configuration file. بخاطر از ما باید چی کنیم؟ یک کلاس استفاده کنیم با نام configuration management. کلاسی که برای حال شاید وجود نداشته باشه. ما مجبور هستیم چی کنیم؟ این نیم اسپیس از اینجا اد کنیم. با چی نام نیم اسپیس از اد میشن؟ ما میتونیم که نوشته کنیم که system using system dot configuration به شکل. اگر این system dot configuration نیم اسپیس همراهتان وجود نداشت که امکان داره با اکثرتان وجود نداشته باشه، شما سیستم نوشته میکنین دات امین دادین کانفیگریشن نوشته میکنین مگم نمیآید و اگر از خود نوشته میکنین ایرر براتون میده، میگه که نمیشناسم. باز این نیم اسپیس اول باید شما رفرنسش اد کنین. اگر احیانا نبودم براتون چطور اد میشه که شما میاین در سولوشن اکسپلورر در داخل رفرنسز اینجا شما چک میکنین که اینجا سیستم دات کانفیگریشن وجود داره یا نداره. اگر نداشت قسمی که اینجا ما دیده میتونیم باز ما ایره اد کرده میتونیم. از کجا؟ ما میاییم اینجا بالای رفرنسز کلیک میکنیم و اد رفرنس میکنیم. از اینجا شما کانفیگریشن یافته میتونین و او را اد کرده میتونین. that is با نام system.configuration یک رفرنسی جو وجود داره که ما او را اد میکنیم. اینجا شما ببینین system.configuration شما ایره اد کرده میتونین. ایره سلیکت کنین و ایره اد کنین که اینجا ورژن های مختلفش هم وجود داره. امکان داره که چند تا کرنس داشته باشه. اگر شما چند تا ورژن دات نت داشته باشین باز از استفاده کرده میتونین. خب کسی که با ما میایه ضرورت به از نیست، ما از اینجا دایرکتلی system.configuration اد کرده میتونم. system.configuration and that's it. درست است. وقتی که شما اینجا system.configuration اد کنین باز شما اینجا
میتونیم و اکسس برای کانفیگریشن فایل داشته باشین به شکلی که ما اینجا نوشته میکنیم کانفیگریشن منیجر. حالا ببینین وقتی که ما او را اد کنم ما اینجا با نام کانفیگریشن منیجر یک چیز اد میکنم. خب ما یک بار ای را باید بیلد کنم تا که همی رفرنسز و چیزا اد شوند. حالا اگر من نوشته میکنم کانفیگریشن منیجمنت خب نمیاید، یعنی که ما مجبور هستم که امو رفرنس باید اینجا اد کنم به خاطر که ما اینجا کانفیگریشن منیجر را اکسس کرده نمیتونم. خب ما میایم با رفرنسز و اد رفرنس میکنم و از اینجا ما system.configuration reference را اد میکنم که اینی است. اوکی. Now I have system.configuration and let me see if I can access it. Configuration manager, configuration manager آلی ما ایر اکسس کرده میتونم، یعنی که تا که ما reference system.configuration ایجاد نکنم تا وقت من نمیتونم که او را اکسس کنم. dot configuration management یعنی که توسط ازی ما میتونم که کنفیگریشنی که دی فایل ما انجام دادیم مختلف کنفیگریشن وجود امکان داره باشه او را ما ایجا اکسس کنم. dot چی را میخوایم اکسس کنم؟ یک connection string را میخوایم اکسس کنم. connection strings یعنی که اینجا ما مختلف connection string ها را دیفاین کردیم، میتونه یک باشه، دو باشه، سه باشه. connection strings یعنی که داخل ازی میاییم. حالا اینجا زیاد connection string ها را می داشتم، چطور میشناستم اینی connection string که ما میخوایم استفاده کنم؟ توسط اینا. ما توسط اینا میتونم برای رفرنس بدم. connection strings کدام connection string ها موستلی هر چقدر که ما اد میکنیم یک ارے connection string ها جور میشه و داخل از ما میتونم توسط همون نام مشخصی را رفرنس بدم به این شکل. dot connection string میخوایم که property connection string ازی را اکسس کنم. به خاطر ازی که اگر شما ببینید connection strings یعنی که ای در داخل ازی میتونه مختلف باشه، کدامش میخوایم اکسس کنیم؟ توسط نام ای یک تگ ما اکسس کردیم. در داخل ازی ما چی را میخوایم اکسس کنیم؟ provider name connection string هم میتونه دیگه property ازی باشه. ما میخوایم که از اینجا تنهایی connection string ازی را بگیرم، به خاطر ازی داخلش ما چی را دادم؟ connection string. and now ببینین که همون کارا ای هم انجام میده. مگم فایدهش ما پیشتر گفتم که ای حالا ثابت نیست که در کد ما هارد کد نوشته کرده باشیم. اینجا همون کانکشن استرینگ میآید که پیشتر ما در بین لبل کد داشتیم. مگم از کجا میآید؟ از این app.config میآید و یک کانفیگریشن فایل است که بعداً هر وقت ما را به شکل آسان ادیت کرده میتونیم even after making the setup. ببینین بعد از این تغییرات اگر ما را استارت میکنم و میایم با add teachers در زیر بٹنی کار کردیم همون قسم ما کانکشن خود استابلیش کرده میتونم. خب تا اینجا بود قسم گفتیم برای امروز همین قدر کافی است و برای شما هم یک فرصت و وقت است که شما تا اینجا خود برسانین کارهایی که تالی کردیم به این شکل نو کانکشن کلاس رو جور کنین، کانکشن استرینگ توسط app.config بگیرین و این بیای پرنت این بیای چایلد چیزا رو جور کنین و تا اینجا پرکتیس تان ادامه بدین. بعد از این در کلاس آینده ما همین کلاس بیشتر میبریم و کویری ها را توسط کلاس رن میکنیم و کوشش میکنیم که مختلف فارم کنترل هایی که تا یاد نگرفتیم از او استفاده کنیم. So that's it for now. Keep practicing. We will continue in next class.